درود عزیز دلم، دکتر شوبیر هستم و امروز میخوام در مورد انحراف یا قوز انگشت شست پا صحبت کنم. طیف گسترده‌ای از تمرینات و گزینه‌های درمانی برای این انحراف وجود دارن. اما کدومشون واقعاً جواب میدن؟ کدومشون بودن که واقعاً درد رو کم کردن؟ کدومشون عملکرد مثبتی روی شدت انحراف و یا ظاهر انگشت پا داشتن؟ در ویدیوی امروز من قصد دارم توضیح بدم که اصلاً قوز و انحراف شست پا چی هست، گزینه‌های مختلف درمانی رو هم مورد بررسی قرار میدم که بیهوده وقت خودتون رو هدر درمان‌هایی که دیگران انجام دادن و نتیجه نگرفتن نکنید. همچنین 4 تمرین برتر رو هم تقدیم شما عزیزان خواهم کرد. این تمرینات رو چندین بیمار انجام دادن و خدا رو شکر نتیجه گرفتن. انحراف یا قوز شست پا قبلا به عنوان هالکس والگس شناخته می شده. این یک تغییر شکل که شامل انحراف جانبی انگشت شست پا و برجستگی استخوانی در قسمت داخلی بالایی متاتارسال میشه. علت ایجاد این قوز به خوبی شناخته نشده چون عوامل متعددی در ایجاد این تغییر شکل نقش دارن. طبقه بندی این انحراف بر اساس ارزیابی اندازه زاویه هالکس والگس و زاویه متاتارسال به دست میاد. با اندازه گیری این زوایا ما مشخص میکنیم که شما گرفتار انحراف خفیف هستید یا متوسط و شدید. البته با نگاه کردن ساده به پا هم میشه تخمینی گفتش که انحراف شست شما در کدوم طبقه بندی قرار داره. اما برای ارزیابی دقیق تر عکس برداری لازمه. اول از همه مهم اینه که بدونی شدت تغییر شکل، درد و عملکرد ارتباط مستقیمی با هم ندارن. به عنوان مثال ممکنه کسی که انحراف شست پاش در مرحله متوسط باشه، یعنی زاویه هالکس والگسش بین 20 تا 40 درجه باشه، اصلا درد نداشته باشه و فقط ظاهر پاشه که براش خوشایند نیست. و کسی هم باشه که در دسته خفیف قرار میگیره، به خاطر درد و مشکل در راه رفتنه که داره این ویدیو رو نگاه میکنه. از نظر تمرینات من قصد دارم 4 گزینه رو به شما آموزش بدم که تأثیرشون روی دامنه حرکتی اکستنشن انگشت شست پا، قدرت خم شدن کف پا و همچنین قدرت عضلانی داخلی پا هستش. این حرکات و تمرینات تأثیر ثابت شده‌ای در بهبود عملکرد و کاهش درد در کوتاه مدت و همچنین ترمیم ظاهری در بلند مدت دارن. تمرین اول، کشش انگشت شست با کمک دستان. توانایی حرکت انگشت شست پا اغلب به خاطر انحرافی که به وجود اومده محدود شده. اما با انجام این کشش شما قابلیت حرکت بهتر رو مجدداً به انگشتتون هدیه میدید. این یعنی کششی که برای انگشت شست پا میخوام بهتون آموزش بدم با حرکت خود مفصل همراهه. همین دقیقاً باعث میشه دامنه حرکتی شست پاتون رو به راحتی افزایش بدید و کنترل کنید. شست پاتون رو دقیقاً از قسمتی که انحراف و بیرون زدگی وجود داره با یک دستتون محکم میگیرید و با دست دیگتون انگشتتون رو به حالت کشیده در میارید تا جایی که براتون امکان پذیره، نه بیشتر. چند ثانیه نگه میدارید، سپس رها میکنید و مجددا این حرکت رو تکرار میکنید. این تمرین رو در 3 ست 10 تا 15 بار 1 یا 2 بار در هفته انجام بدید. عزیز دلم، اگر هنوز عضو یوتیوب دکتر شوبیر نشدی حتما همین الان سابسکرایب کن و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم روی او تنظیم کن تا به محض اینکه ویدیوی جدیدی رو به اشتراک میذارم آگاه بشی و بتونی از مطالبش استفاده کنی. تمرین 2، کشش انگشت شست پا با بالا بردن پاشنه پا. از دست دادن انعطاف انگشت پا باعث ایجاد فشار در هنگام راه رفتن و باقی فعالیت‌های جسمانی دیگه میشه. در رابطه با انحراف شست پا تجربه نشون داده تقویت ماهیچه ساق بسیار مهمه. برای شروع پاشنه هر دو پاتون رو تا جایی که قابلیتش رو دارید بالا میبرید. در همین حال روی سفت کردن ساق پاتون تمرکز میکنید. حالا به آرامی پاشنتون رو پایین بیارید و روی زمین بگذارید. مجددا این حرکت رو تکرار کنید. اگر در حین این کار روی انگشت شست پاتون احساس ناخوشایندی دارید،
چند گزینه بهتون پیشنهاد میکنم. گزینه اول اینه که میتونید دامنه حرکتیتون رو کاهش بدید، یعنی پاشنه پا تنها تا قبل از احساس ناراحتی شست پاتون بالا خواهد رفت و سپس مجددا میتونه به آرامی پایین بیاد. اگر متوجه شدید که نمیتونید قبل از احساس درد یا با دامنه حرکتی کافی این حرکت رو انجام بدید، میتونید این تمرین رو روی یک پله یا سطح مرتفع اجرا کنید. این به شما امکان حرکت در محدوده بیشتری رو میده و در عین حال از کشش بیش از حد شست پاتون جلوگیری میکنه. گزینه بعدی اینه که میتونید این حرکت رو در حالت نشسته انجام بدید. این باعث کاهش فشار روی شست و ساق پا با حذف میزان قابل توجهی از وزن بدنتون میشه و به طور بالقوه انجام این حرکت رو براتون قابل تحمل تر میکنه. خب حالا برای اون دسته از افرادی که این حالت و این حرکت براشون زیادی آسونه، میتونن از یک وزنه اضافی استفاده کنن یا حرکت رو ایستاده اما روی یک پا انجام بدن. هر کدوم از این گزینه ها رو که انتخاب کردید به میزان 2 تا 4 ست 2 تا 4 بار در هفته اجرا میکنیدش. دقت داشته باشید که در هر ست پاشنه پاتون باید 8 تا 15 بار از زمین جدا بشه و مجددا روی زمین قرار بگیره. افراد مبتلا به قوز شست پا در مقایسه با افراد سالم توانایی کمتری در استفاده از عضله ابداکتور هالسیس دارن. به طور معمول این عضله در درجه اول به شما این قابلیت رو میده که انگشت شست پاتون رو به سمت بیرون حرکت بدید و در درجه دوم قابلیت خم کردن این انگشت رو براتون مهیا میکنه. اما با انحراف و ایجاد قوز این عملکرد از شما گرفته میشه. برای همینه که تجربه نشون میده تمریناتی که روی حرکت شست پا به سمت بیرون تمرکز دارن، یعنی بیگ تو ابداکشن، مفیدترین هستن. همین موضوع ما رو به سمت سومین تمرین هدایت میکنه، یعنی باز کردن انگشتان پا. با بلند کردن تمام انگشتان پاتون از روی سطح زمین شروع میکنید. انگشت کوچیکه پاتون رو به سمت بیرون میکشید و انگشت شست پاتون رو هم به همین شکل، انگار که دارن انگشتاتون همدیگه رو دفع میکنن. همونطور که در تصویر مشاهده میکنید وقتی یک پای سالم این حرکت رو اجرا کنه خیلی خیلی دقیق و خوب میتونه از پسش بر بیاد. اما فردی که درگیر قوز شست پا باشه به سختی میتونه این حرکت رو انجام بده و این تمرین براش چالش برانگیز خواهد بود، به خصوص اگر قبلا انجام نداده باشدش. حتی اگر به هالس والگس خفیف مبتلا هستید ممکنه انجام این حرکت براتون دشوار باشه. با این حال با گذشت زمان و تکرار توانایی انگشت شست پاتون بهبود خواهد داشت. این حرکت رو به مدت 20 دقیقه 3 تا 4 بار در هفته اجرا می کنید. تمرین آخر حرکت اصلاحی با کمک هر دو شسته. با کمک یک باند کشی 2 تا شست پاتون رو به هم وصل کنید و یک توپ نسبتا نرم بین محل بیرون زدگی ها قرار میدید. این کار هم درد شما رو کاهش میده، هم تراز شست پاتون رو در بلند مدت بهبود میبخشه. عزیز دلم، اگر این ویدیو تا اینجا برات مفید بوده لایکش کن. با این کارت به من و تیم من برای ساخت ویدیوهای بیشتر قدرت و انرژی میبخشی. خب حالا بیایید از بعد دیگه‌ای به سراغ درمان انحراف شست پا بریم. دقت داشته باشید عزیزانم، به وجود اومدن انحراف و قوز به غیر از بحث ارثی بودنش میتونه تحت تأثیر هر چیزی باشه که انگشت شست پا رو به سمت انگشت دوم هل میده. پس ما باید یکی از اصلی ترین دلایل ایجاد این مشکل رو از بین ببریم، یعنی کفش. باید به دنبال کفشی باشید که جلوش برای حرکت انگشت شست پا در راستای طبیعیش باز و راحت باشه، نه اینکه جلوش تنگ باشه و انگشت شست پاتون رو هل بده به سمت انگشت دوم. مثلا در خانوم ها کفش های پاشنه بلندی که جلوی بسیار تنگ و تیزی دارن حتی برای یک شب کم که شده، مهمانی و مجلسی هم که هست از این کفش ها دوری کنید. بعد از اصلاح این مسئله مهمه که انگشت شست پا رو با استفاده از یک پد بین انگشتی به تراز طبیعی برسونیم.
این زمانی هست که فراموش کردی و یا کار داشتی نتونستی تمرینات و حرکاتی که گفتم رو انجام بدی. ولی از شما خواهشمندم جان دکتر استفاده از این پدها رو به طور کامل جایگزین اون حرکات کششی که گفتم نکنید. هر چیزی جای خودش. همیشه یادتون باشه ماساژ دادن ابداکتور هالسس، یعنی دقیقا همون جایی که دارید در تصویر نگاه میکنید، باعث کاهش درد میشه و همینطور در بلند مدت ناهماهنگی انگشتاتون رو هم بهبود میبخشه. برای اون دسته از افرادی که با ظاهر پاشون مشکل دارن باید بگم که این تمرینات و راهکارهایی که گفتم برای کاهش درد و بهبود عملکرد عالی‌اند. ولی تنها به میزان کمی از لحاظ ظاهری در کوتاه مدت البته میتونن تفاوت ایجاد کنن. پس اگر میخواید مشکل رو ظاهری حل کنید گزینه جراحی هم وجود داره. بونیون اکتومی نام این عمل جراحیه که البته تنها گزینه نیستش. اکثرا به صورت سرپایی صورت میگیره و بسته به پیچیدگیش تنها 1 ساعت طول میکشه. بعد از چند هفته ریکاوری کامل خواهید داشت. البته بودن بیمارانی که ماها طول کشیده تا به بهبود کامل برسن. پس اگر درد نداری و در فعالیت‌های روزانت مشکلی براتون ایجاد نمی‌کنه سمت جراحی نرید. چرا عاقل کند کاری که بازارد پشیمانی. باز اگر درد هم دارید این روش‌های غیر جراحی که گفتم تست شده هستن. جواب گرفتن دیگران. انجام بدید شما هم به امید خدا نتیجه میگیرید. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردید. حالا میتونید با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانتون بهشون نشون بدید که به فکر سلامتیشون هستید. همونطور که میبینید ویدیوهای دیگه ای هم هستن که میتونید به سادگی 1 کلیک از مطالبشون استفاده کنید. دوستتون دارم عزیزان دلم. مراقب هم دیگه باشید. بدرود.